توی این سوال مسئله که مطرح هست اینه که دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنید و بعد ماکسیموم تنش عمودی رو که ناشی از خمش هست به دست بیارید. خب برای اینکه مقدار دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنیم، اول لازمه که عکس‌العمل تکیه‌گاه ها رو به دست بیاریم. خب توی تکیه‌گاه C و تکیه‌گاه B دو تا نیرو داریم. میتونیم گشتاور بگیریم. حول نقطه B سیگما M، حول نقطه B برابر با 0. دو تا نیروی 10 و 5 به صورت پاد ساعتگرد عمل میکنه و نیروی FSC به صورت ساعتگرد. پس من می‌نویسم 10 ضرب در 5 فوت به اضافه با 5 ضرب در این فاصله یعنی 18 فوت ضرب در 18 فوت بایستی با FSC ضرب در 13 فوت FSC ضرب در 13 فوت 8 و 5 برابر باشه. خب میتونم مقدار FSC رو از این رابطه به دست بیارم. مقدار FSC میشه 5 ضرب در 10 50 به اضافه 5 ضرب در 18 تقسیم بر 13. FSC میشه 10 ممیز 7700. 10 ممیز 7700. خب میتونم سیگما FY مساویه با 0 رو هم در نظر بگیرم. میشه 5 به اضافه 10 رو به پایین بایستی با 10 ممیز 77 یعنی FSC به اضافه FB که رو به بالاست برابر باشه. پس مقدار FB میشه 15 منهای 10 ممیز 77 که میشه 4 و 23 صدم رو به بالا. پس مقدار FB رو ما داریم 4 و 23 و مقدار FSC رو داریم 10 و 77 که اینجا روش می نویسم 4 و 23 برای F در اصل B و 10 و 77 برای FSC 10 ممیز 77 برای FSC. خب این مقادیر رو داریم. حالا بریم سراغ دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی برای این تیر. برای که دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنم، من خطوط راهنما رو اینجا میکشم که مشخص باشه هر نیرویی و هر گشتاوری چقدر هست. خب از سمت چپ شروع میکنم. این دیاگرام نیروی برشی ما باشه، این هم دیاگرام گشتاور خمشی، این V و این. خب از سمت چپ شروع کنیم. 5 کیلو نیوتن 5 کیلو پوند بایستی بیایم پایین. این مقدار 5 هست، دیگه نیرویی نداریم. بعد 10 ممیز 77 بایستی بیایم بالا. پس این مقدار میشه، این نقطه میشه 5 ممیز 77 در از 10 منهای 5. بعد دیگه نیرویی نیست تا نقطه D. نقطه D 10 تا بایستی بیایم پایین. پس میشه 5 ممیز میشه 10 منهای 5 ممیز 77. پس این نقطه هست 4 ممیز 23. 10 تا اومدیم پایین. بعد دیگه نیرویی نداریم تا برسیم به نقطه 0. خب برای گشتاور هم برای هر نقطه میدونیم که گشتاور دیاگرام مقدار گشتاور خمشی در هر نقطه برابر با سطح زیر نمودار نیروی برشی. برای قسمت ابتدایی میتونیم این سطح رو حساب کنیم و به نقطه گشتاور خمشی برسیم که خب این نقطه مساحت زیر نمودار رو اگر در نظر بگیریم، البته باعث به صورت منفی بیاریم پایین به این شکل. خب سطح زیر نمودار منفی هست، میشه 5 ضرب در 5 میشه 25. پس اینجا منهای 25 هست. بعد بایستی این مساحت رو بهش اضافه کنیم. این مساحت میشه 5 و 77 ضرب در 8. 5 ممیز 77 ضرب در 8 میشه 46 و 16 منهای 25 صدم میشه 21 و 16. یعنی من بایستی بیام برسم به این نقطه که هست 21 ممیز 16. دو تا مساحت منفی و مثبت رو با هم جمع کردم و بعد یک مساحت منفی داریم که مقدارش هست 4 و 23 ضرب در 5. 4 و 23 ضرب در 5 مقدارش میشه 21 و همین 15 یا حالا تقریبا 16 صد. پس به این شکل میایم به نقطه 0. این دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی. حالا مقدار ماکسیموم تنش رو که میخوایم به دست بیاریم، ماکسیموم تنش جای اتفاق میفته که ماکسیموم گشتاور خمشی رو داریم، یعنی سیگما برابر با MC آیون رو که میخوام بنویسم. مقدار گشتاور رو دارم 25 تا. خب ضرب در C و I رو لازم داریم. C و I رو برای این مقطع که ویژگی هاش داده شده بایستی از نمودارها، از جدولها به دست بیاریم. W14 ضرب در 22 رو توی پیوست
ای پیدا میکنیم. W 14 ضرب در 22 این ردیف انتهایی هست. خب مقدار در اصل ارتفاع D هست و مومان اینرسی رو حول X میخوایم. D این ردیف هست و مومان اینرسی آی X این ردیف هست. خب برای این مقدار D هست 13 و 7 دهم و مومان اینرسی هست 199. فقط مقدار D ارتفاع کل هست و ما در از توی رابطه MCI C میشه این فاصله، یعنی نصف D رو بایستی جایگذاری بکنیم، یعنی نصف 13 و 7 دهم رو بایستی جایگذاری بکنیم. خب توی رابطه‌مون 25 ضرب در 13 و 7 دهم تقسیم بر 2 تقسیم بر آی مومان اینرسی هم که بود 199. فقط دقت داشته باشید گشتاوری که اینجا محاسبه کردیم مقدار 25 این واحدش بر حسب فوت هست. برای اینکه تبدیلش بکنیم به اینچ 12 هم میذاریم تا این 25 عملا تبدیل بشه به اینچ. خب میتونیم مقدار رو حساب کنیم، میشه 25 ضرب در 13 و 7 دهم ضرب در 12 تقسیم بر 2 تقسیم بر 199. مقدارش میشه 10 ممیز 32 صدم KSA یا کیلو پوند بر اینچ مربع.